سرخط خبرها 34 عملیات حزب الله علیه اهداف مختلف اسرائیل. اظهارات کارشناس لبنانی در خصوص فاصله گیری لبنان از ایران و بازگشت به آغوش عرب. و هشدارها درباره احتمال وقوع جنگ هسته‌ای در اروپا. سلام دوستان عزیز، خیلی خوش آمدید به سرویس خبری این ساعت. حتما تا انتهای این برنامه با همون همراه باشید و فراموش نکنید برای ویدیوهای بیشتر کانال رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک کنید. 34 عملیات حزب الله علیه اهداف مختلف اسرائیل. مقاومت اسلامی لبنان طی بیانیه ای بامداد امروز یکشنبه اعلام کرد که مجاهدان این جنبش از ساعت 9:30 دقیقه شب به وقت بیروت به محل تجمع و استقرار نظامیان صهیونیست در اطراف شمال شرق شهرک البیازه حمله کردند. بنا به این گزارش این حمله با سلاح مسلسل و موشک صورت گرفته و درگیری ها تا این لحظه، یعنی تنظیم این بیانیه، ادامه داشته است. این جنبش همچنین از حمله موشکی خود به شهرک آیلت هاشاهر در شمال فلسطین اشغالی خبر داده است. مقاومت اسلامی لبنان بامداد یک شنبه اعلام کرد که روز شنبه 34 عملیات نظامی علیه رژیم صهیونیستی صورت گرفته است. این عملیات شامل تلاش نیروهای مقاومت برای جلوگیری از پیشروی ارتش رژیم صهیونیستی و حمله به این نیروها و مناطق مرزی لبنان و سرزمین‌های اشغالی بوده است. حزب الله لبنان در بیانیه نیز از حمله پهپادی به پایگاه شراگا در شمال عکا برای دومین بار خبر داد. در بیانیه حزب الله آمده است که پایگاه شراگا در ارتش رژیم صهیونیستی در شمال عکا برای دومین بار با انبوهی از پهپادهای انتحاری هدف قرار گرفت. این گروه در بیانیه دیگری نیز اعلام کرد که نیروهای آن با شماری از پهپادهای انفجاری تجمع نظامیان صهیونیست را در گذرگاه العمرا در جنوب شهر الخیام مورد حمله قرار دادند. حزب الله شنبه شب نیز از حمله به دستگاه تانک مرکاوا در اطراف شهر الجبین با موشک هدایت شونده خبر داد و گفت که در این حمله تمام سرنشینان این تانک کشته یا زخمی شدند. مقاومت اسلامی لبنان همچنین شنبه شب از درگیری نیروهای این گروه با نیروهای اسرائیلی در مناطق شمال شرقی اطراف شهر البیازه در جنوب لبنان خبر داد. حزب الله همچنین در بیانیه اعلام کرد که شهرک صهیونیستی ایلیتا شاهر هدف حمله نیروهای این گروه قرار گرفته است. به گزارش ایرنا، ارتش رژیم صهیونیستی صبح دوشنبه دوم مهر حملات گسترده به مناطق مختلف جنوب لبنان را آغاز کرد که تا این لحظه نیز همچنان ادامه دارد. حزب الله لبنان در مقابل هدف قرار گرفتن غیر نظامیان در این کشور سکوت نکرد، بلکه از همان دقایق اول عملیات‌های متعدد علیه مواضع و شهرک‌های صهیونیست نشین در شمال فلسطین اشغالی را در دستور کار قرار داد. این جنبش طی روزها و ساعت‌های گذشته با پرتاب صدها موشک مواضع ارتش رژیم صهیونیستی را موشکباران کرده است و همزمان به شکار نظامیان و ادوات زرهی اشغالگران در نبرد زمینی ادامه می‌دهد. اظهارات کارشناس لبنانی در خصوص فاصله گیری لبنان از ایران و بازگشت به آغوش عرب. فادی بودیه، کارشناس لبنانی، در گفتگوی تلویزیونی اظهار داشت اگر یک مسئول ایرانی مانند همه این کشورهایی که به لبنان میآیند بگویند می‌خواهیم به لبنان از نظر سیاسی کمک کنیم، فوراً میگویند به این کار دخالت نکنید و استعمار و اشغالگری است. چرا؟ یک مشکلی در کار است. مشکل کجاست؟ مشکلی که متاسفانه امروز در جهان ترویج هم می‌شود. میگویند حزب الله لبنان را ویران کردند. ایران خاورمیانه را ویران کرد. هر جا ایران وارد شده ویران شده. آنها میگویند هر جا مقاومتی و هواداران رهبر ایران سید علی خامنه ای وارد شده آنجا ویران شده. امروز جامعه عرب دچار بحران اخلاق و دوری از حق و عدالت شده. امروز بسیاری از کشورهای عربی به خاطر کمک به اسرائیل پروژه مقاومت را جرم‌انگاری کردند، چون بقای آنها وابسته به اسرائیل است. این کشورها و رسانه‌هایشان مقاومت را جرم‌انگاری می‌کنند و سران آن را بیخود می‌پندارند، چون مقاومت این کشورها را رسوا کرده. شما امروز نمی‌شنوید که بگویید اسرائیل تجاوزکار است و نسل‌کشی می‌کند و جنایت می‌کند، اما می‌شنوید که مقاومت را سرزنش می‌کنند، چون از خودش در برابر دشمن سرزمین خود دفاع کرده است. آن کسی را که دفاع می کند سرزنش می کنند. وقتی همه عرب از یاری آرمان فلسطین دست کشیدند و عربیت و اسلام و مقدسات خود را فراموش کردند و مسیحی ها فلسطین و مقدسات آنها در فلسطین را هم تنها گذاشتند، این ایران بود که به تنهایی در کنار فلسطین ایستاد. فقط ایران ایستاد و کمک کرد و تمام امکانات خود را به یاری فلسطین آورد. این کشورها و تحلیلگران سیاسی و روزنامه‌نگاران و نهادهای جهانی و عربی چه کسی را مجرم می‌دانند؟ حزب الله، مقاومت ایران، حشد و شعبی، انصار الله،
و میگویند لبنان باید به آغوش عرب بازگردد. شما کی باشید؟ این شمایید که باید به آغوش عرب بازگردید، چون ما لبنانی ها آغوش عربی هستیم. این ما هستیم که عرب شجاع و دلیریم، عرب شریف و عزتمند هستند. این که پیش اسرائیل ذلیل و درمانده باشی عزت و شرافت نیست. بعد شما به ما میگویید به آغوش عرب بازگردیم. ما خودمون عرب اصیل هستیم و شماها در آغوش اسرائیل. شما باید به آغوش عربی بازگردید. ما عرب هستیم، نماد شرافت و کرامت، اما شما مشتی آدم ذلیل و فرومایه در برابر اسرائیل و پروژه آمریکا در منطقه هستید. امروز وضعیت رسانه‌های عربی را می‌بینید. شرط می‌بندم هیچ کدام از کشورهای عربی که در ذبح سوری‌ها و عراقی‌ها و یمنی‌ها مشارکت داشتند اکنون حرفی علیه اسرائیل نمی‌زنند. یادتان هست وقتی به یمن حمله شد اتحادیه عرب چقدر جلسه برگزار میکرد و هر روز کنفرانس داشتند، جلسه میگرفتند برای اینکه چه کاری میخواهند بکنند، امروز چه میکنند. کر و کور شدند و دم نمیزدند. وقتی سوری ها را ذبح میکردند هم همین طور بود. چاقویی که با آن گلوی کودکان سوریه بریده میشد را دستمال پاک میکردند و اکنون هم همین کار را میکنند. چاقوی اسرائیل برای ذبح فلسطینی ها را با دستمال خودشان پاک میکنند. حالا از نظرشان مسئول این اتفاقات کیست؟ مسبب این اتفاقات کیست؟ کسی که مقاومت میکند، علت این اتفاقات نیروهای مقاومت هستند. لعنت به روابطی که قرار است با چنین کشورهایی باشد. لعنت به آغوش عربی اگر قرار است این طور باشد. ملت‌های عرب اکنون مست و ناخوشیار هستند. یک سال است ملت غزه را رها کردند تا ذبح شوند. همینطوری مردم لبنان را رها کردند. قبلا هم مردم عراق را رها کردند و در ذبح آنها مشارکت داشتند. در ذبح مردم سوریه و یمن هم مشارکت داشتند. مردم فلسطین از 1948 تا کنون ذبح می‌شوند. و هشدارها درباره احتمال وقوع جنگ هسته‌ای در اروپا. دیلی میل با هشدار درباره خطر جنگ هسته‌ای و پایان جهان نوشت تسلیحات هایپرسونیک روسیه که اخیراً علیه اوکراین استفاده شد میتواند در 20 دقیقه لندن یا هر نقطه دیگری از اروپا را با چندین کلاهک هسته‌ای هدف قرار دهد. این رسانه انگلیسی موشک هایپرسونیک شلیک شده به اوکراین را با موشک‌های دارای کلاهک هسته‌ای روسیه که حتی قابلیت هدف قرار دادن آمریکا را نیز دارند قابل مقایسه ندانست. دیلی میل درباره موشک هایپرسونیک اورشنیک که در حمله اخیر علیه اوکراین برای اولین بار استفاده شد نوشت این موشک میتواند با سرعت 7600 مایل در ساعت 10 برابر سرعت صوت و بردی به اندازه 3100 مایل به هر نقطه‌ای در اروپا در عرض چند دقیقه برسد. موشک اورشنیک توانایی حمله چندین کلاهک هسته‌ای را دارد، اما در حمله اخیر به منطقه دنیپرو با کلاهک‌های متعارف انجام شد. این روزنامه انگلیسی این حمله موشکی با اورشنیک را دارای تأثیر نظامی ندانست، اما تأکید کرد که حمله با این نوع از موشک که توان حمله کلاهک هسته‌ای را دارد یک نمایش قدرت بود و کرملین با این حمله خواست به غرب نشان دهد که توان انجام حملات هسته‌ای را دارد. دیلی میل با اشاره به مجوز آمریکا و انگلیس به اوکراین برای هدف قرار دادن روسیه با سلاح‌های دوربرد نوشت روسیه با استفاده از موشک اورشنیک به اقدام لندن و واشنگتن پاسخ داد. این روزنامه انگلیسی استفاده از موشک هایپرسونیک با قابلیت حمله چندین کلاهک هسته‌ای را نشانه ای از تشدید تنش‌ها و موجب افزایش نگرانی درباره جنگ هسته‌ای ارزیابی کرد. به دنبال صدور مجوز جو بایدن به کیف مبنی بر استفاده از موشک‌های دوربرد آمریکایی به عمق خاک روسیه و به دنبال آن شلیک موشک‌های سایه طوفان انگلیس، مسکو به آن واکنش نشان داد. کیف 1 آبان 403 مدعی شد که روسیه با شلیک یک موشک بالستیک قاره‌پیما به شهر دنیپرو حمله کرده است. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه طی روزهای اخیر و پیش از این حملات دکترین جدید هسته‌ای این کشور را امضا کرد که به طور رسمی آستانه استفاده از سلاح هسته‌ای را کاهش می‌دهد. این دکترین به روسیه اجازه می‌دهد حتی در پاسخ به حملات متعارف از سوی کشوری که از حمایت یک قدرت هسته‌ای برخوردار است به حمله هسته‌ای روی آورد. پوتین پیشتر هشدار داده بود که استفاده اوکراین از تسلیحات دوربرد غربی برای حمله به خاک روسیه به معنای درگیری مستقیم روسیه و ناتو خواهد بود. با سپاس از همراهی شما دوستان.